بچه جون منو چیکار کرده برو برفتی. این زن 5 سال باز نمیداند که به سر دختر و نبیره‌هایش در سوریه و عراق چی آمده است. خود را به ده‌ها در زد تا خبر پیدا کند، اما تلاشش بی نتیجه بود. نرزان امان و ساکن جماعت واروخ شهر اسفره بار آخر سال 2017 صدای دخترش را شنید. یک بار تلفن گرفته به من گپ زد. تلفن گرفته به من گپ زد و بچه جون بیوین مرا داخل من چیکار کار برو برفتی؟ چیکار برو برفتی تو من اوی نکاری؟ گم اگر هم بیبی جون شما من اوی میکنه تو من بچه هامو اوی میکنم. من بچه هامو به داداش چی خیل کلم میکنم. مقامات تصدیق میکنند که زمرد عبدالرحیموف با شوهر و 3 فرزندش سال 2015 به سوریه رفته است. برای این ضد عبدالرحیموف و شوهرش الهمجان عبدالرحیموف با اتهام شرکت در جنگ کشورهای دیگر پرونده باز شده است، ولی نمایندگان تاجیکستان که با جستجو و بازگردانی شهروندان این کشور از عراق و سوریه مشغولند میگویند در روی خط تاجیکان پناهگاه‌های سوریه یا زندان‌های عراق نام زمرد عبدالرحیموف نیست. تخمین می رود 10 زن تاجیک در عراق و سوریه پس از مرگ شوهر به دست خارجی ها افتادند و تاجیک بودن خود را پنهان می دارند. این دلی پاره پاره گم می زند دوباره نزدی منی بیچاره مادر من آمدم گوی. آگاهان این احتمال را رد نمی کنند که زمرد عبدالرحیموف و شوهرش در جنگ های ضد گروه وحشت افکن دولت اسلامی کشته شدند، ولی این خانواده هنوز امید خود را از دست نداده است. یک تا بارنده کدوم کنسرت تنت وای یک شعر خوند هوای نوسته گرفتم و هوای خونده پرتفتم. پشتی در نمایان شب گفته تق تق کن و پنهان شب من کابمت خندون شب گفته هوای نوسته پرتفتم. آواز پرتام اگر سونیم ویم آواز پرتفتم. بیوی جون همش تقدیر بیبی جون دقیقا نشوید و خدا دونید همش تقدیر. در پناهگاه راژ و الحول سوریه بیش از 500 زن و کودک تاجیک نگهداری می شوند. آنها همسر و کودکان جنگجان دولت اسلامی یا داعشند که به دست نیروهای کرد افتادند. درخواست‌های به تکرار این زنان برای بازگشت به تاجیکستان هنوز هم عملی نشده است. پیشتر تاجیکستان صدها کودک را از عراق بازگردانده بود. مولا رجب یوسفی، فرزان محمدی، آزادی، شهر اسفره.